تا حالا با خودتون فکر کردین که پشت یه تیکه مرغ سوخاری خوشمزه از اونایی که تو فست فودا میخوریم چه داستان و چه فرایند پیچیده‌ای خوابیده؟ امروز میخوایم با هم یه سفر فوق‌العاده به دل تکنولوژی تولید صنعتی مرغ سوخاری داشته باشیم و ببینیم مهندسی چطور هر لقمه رو به یه تجربه بی‌نقص تبدیل میکنه. این جمله رو گوش کنین. انگار از یه فیلم علمی تخیلی اومده، نه؟ ولی این دقیقاً قلب یه کارخونه فوق پیشرفته است و قشنگ بهمون میگه که با چی طرفیم. دقت صنعتی در بالاترین سطح ممکن. همه چیز با یه ایده شروع میشه. مرغ سیمترا، یه استاندارد صنعتی برای یک نواختی کامل. ببینید اینجا داستان اصلا با یه مرغ معمولی شروع نمیشه. همه چیز از یه ایده شروع میشه. ایده مرغی که به طور خاص برای داشتن اندازه و توزیع گوشت کاملا یکسان مهندسی شده. در واقع هر مرغ مثل یه واحد استاندارد و کارآمد توی این سیستم عمل میکنه و همین یک نواختی پایه کل فراینده. حالا این عدد رو داشته باشید: 10,000. بله، 10,000 تا. این کارخانه‌های فوق پیشرفته تو هر ساعت بیشتر از 10,000 تا از این واحدهای یکسان رو پردازش میکنن. فکرشو بکنید، یه همچین مقیاسی یه دقت باور نکردنی میخواد که خب فقط از دست ربات‌ها و اتوماسیون کامل برمیاد. خب بریم سراغ اولین مرحله عملیاتی، جایی که اون مرغ ایدئال با یه دقت رباتیک به تیکه‌های بی‌نقص تبدیل میشه. اینها مراحل اولیه‌اند که شاید به نظر استاندارد بیان، ولی در مقیاس صنعتی یه دنیای دیگه‌اند. اول همه چیز اتوماتیکه، از برداشت تا بازرسی. بعد مرحله بی‌حس کردن و ذبح انجام میشه و در نهایت ربات‌ها با یه دقت فوق‌العاده کار استخوان‌گیری و قطعه بندی رو انجام میدن تا هر تیکه دقیقاً برای مرحله بعد آماده باشه. و اینجاست که قضیه جالب میشه. کارخونه‌ها یه سیستم کنترل کیفیت داخلی خیلی سفت و سخت دارن که بهش میگن پروتکل 8. این یه اسم رمز برای یه سری قوانینه که مطمئن میشه هر تکه مرغ از نظر اندازه و ساختار مو به مو با بقیه یکی باشه. یعنی اصلاً چیزی به اسم شانس و اتفاق اینجا وجود نداره. پروتکل 8 چیه؟ خب اولا اینکه هر برشی که زده میشه بی‌نقص باشه. هر ست باید 2 تا تیکه دنده کاملا یکسان داشته باشه. حتی استخوان‌ها هم استریل و دسته‌بندی میشن تا چیزی هدر نره. خلاصه بگم کارایی 100% و یک نواختی مطلق. میرسیم به مرحله جادویی، طعم. چطوری این تیکه‌های یکسان اون طعم و آبداری فوق‌العاده رو پیدا می‌کنن؟ سوال خیلی خوبیه. جوابش توی 2 تا تکنولوژی خیلی جالبه که باعث میشه هر لقمه‌ای که می‌خوریم یه تجربه تکرار نشدنی ولی در عین حال کاملاً یکسان باشه. اولیش آب نمک زنی یا براینینگ هستش. این یه تکنیک علمیه. گوشت رو توی یه محلول آب و نمک غلیظ میخوابونن تا چیزی به اسم ظرفیت نگهداری آب یا WHC بالا بره. به زبون ساده این کار باعث میشه گوشت بتونه رطوبت خیلی بیشتری رو تو خودش نگه داره. نتیجهش هم یه مرغ فوق‌العاده آب داره. تفاوتش واقعاً از زمین تا آسمونه. قبل از این فرایند یه تیکه گوشت معمولیه، ولی بعدش قشنگ می‌بینید که حجیم‌تر و آبدارتر شده. همین ظرفیت نگهداری آب کلید آبدار موندن مرغ موقع پخته است. و اما تکنولوژی دوم که دیگه واقعاً از دل فیلم‌های علمی تخیلی اومده، مرینیت کردن آکوستیک. اینجا دیگه خبری از روش‌های سنتی نیست.
یه سیستم پیشرفته یه ابر از پودر طعم دهنده درست میکنه که مثل غبار به طور کاملا یک نواخت روی تمام سطح و زوایای هر تیکه مرغ میشینه. یه پوشش بی‌نقص و کامل. خب، طعم و آبداری که تضمین شد، میرسیم به اون بخش هیجان انگیز ماجرا، روکش ترد و طلایی. این روکش ترد و خوشمزه توی 3 مرحله دقیق درست میشه. اول یه لایه آرد اولیه میزنن که بهش میگن پریداستینگ. این برای چسبندگیه. بعد یه لایه خمیرآبه یا همون بتر میاد روش و در نهایت پودر سوخاری نهایی که اون بافت کرانچی و معروف رو بهمون میده. حالا این تیکه های خوشگل و روکشدار روی نوار نقاله دارن میرن به سمت قلب تپنده ماجرا، مرحله پخت. و اسم این مرحله نهایی چیه؟ گرداب طلایی. یه اسم خفن برای یه تکنولوژی سرخ کردن واقعاً پیشرفته. The Protocol 8 process ensures every cut is perfect. Emerging from the centrifuge, the infrared sensor sweeps over the Protocol 8 perfect cut pieces, meticulously measuring the precise moisture content in real time. این گرداب طلایی چیه دقیقاً؟ یه سیستم سرخکن تحت فشار فوق پیشرفته است. با فشار بالا، طعم و رطوبت رو داخل گوشت زندانی میکنه و همزمان با هوای داغ، روغن اضافی رو از سطح مرغ جدا میکنه. یعنی چی؟ یعنی یه مرغ سوخاری ترد و طلایی ولی اصلاً چرب نیست. تازه روغنش هم دائم فیلتر و بازیافت میشه تا کیفیت همیشه در اوج باشه. فکر کردی تموم شد؟ نه هنوز. آخرین مرحله کنترل کیفیته. اونم نه توسط انسان، توسط هوش مصنوعی. اینجا یه لیزر یه نمونه رو نصف میکنه تا داخلش رو ببینه. اگه بافت و رطوبتش دقیقاً با استانداردهای پروتکل 8 یکی بود، چراغ سبز میگیره و میره برای بسته‌بندی. اما اگه هوش مصنوعی کوچکترین ایرادی ببینه، مثلا یه ذره ناهماهنگی توی رنگ، بی‌معطلی، اون تیکه از خط تولید حذف میشه. اینجا جای اشتباه نیست، فقط کمال مطلق قبوله. خب این همه دقت و تکنولوژی اصلاً برای چیه؟ برای اینکه وقتی شما یه بسته مرغ سوخاری می‌خرید، دقیقاً همونی باشه که انتظار دارید. یک نواختی مطلق، از طعم و بافت گرفته تا شکل و اندازه. این یعنی حذف خطای انسانی و تضمین یه تجربه کاملاً قابل پیش‌بینی. محصولی که دستتون میرسه دقیقاً همونیه که از اول مهندسی شده. و این بود سفر ما از یه ایده مهندسی شده روی کاغذ تا یه لقمه سوخاری بی‌نقص. این فرایند آدم رو به فکر فرو میبره، نه؟ وقتی کمال رو میشه اینطوری به صورت انبوه تولید کرد، آیا تعریف ما از طعم واقعی عوض نمیشه؟ دفعه بعدی که یه تیکه مرغ سوخاری میخورید، یادتون باشه که پشت هر گاز شما چه دنیایی از مهندسی و دقت پنهان شده. بیننده عزیز، از اینکه این ویدیو رو تا آخر تماشا کردیم ممنون. برای اینکه از ویدیوهای جدیدتر این کانال که روز به روز سعی می‌کنیم بهتر و بهتر باشه اطلاع پیدا کنی، حتما کانال من رو که تحلیل هوشمند هست سابسکرایب کن و ویدیوها رو هم برای حمایت از ما لایک کنید. ضمناً ما توی ویدیو بعدی مطالب جدید و مفیدی داریم که حتما میتونی مهارت و رشد فردی خودت رو افزایش بدی.
باز هم ممنون.